افزایش نارضایتی مردم از حکومت، خوشبینی در طول 10 سال گذشته در حد اقل خود، در پایین‌ترین سطح خود در سال 2015 قرار داشت. آغاز برنامه ملی اشتغالزایی در افغانستان. کار 1700 قریه کار امروز شروع میشه و در تا اول بهار 15000 قریه ما زیر پوشش خواهد داشت. و هشدار پوتین به عاملان سقوط هواپیمای روسی. سلام، امروز سه‌شنبه 26 عقرب 1394 خورشیدی است که برابر می شود با 17 نوامبر 2015 میلادی. با سرویس خبری ساعت 8 شب آریانا نیوز و آریانا، با من بهشت رحمانی، خوش آمدید. اعتماد شهروندان به حکومت کاهش یافته است. یک نظرسنجی تازه بنیاد آسیایی در افغانستان نشان می‌دهد که میزان خوشبینی مردم افغانستان نسبت به آینده کشور به پایین‌ترین سطح در 10 سال پسین رسیده است. در این نظرسنجی که با 9500 تن در 34 ولایت گفتگو شده است، ناامنی، بیکاری و فساد اداری بزرگترین مشکلات شهروندان کشور عنوان شده است. علی جواد اصغری این گزارش را تهیه کرد. نظرسنجی بنیاد آسیایی افغانستان که در سراسر کشور انجام شده و روز سه‌شنبه نشر گردیده، نشان می‌دهد که خوشبینی شهروندان نسبت به آینده در کشور به پایان‌ترین سطح خود در یک دهه گذشته رسیده است. مسئولان بنیاد آسیایی می‌گویند در این نظرسنجی با حدود 10000 تن از مردان و زنان در 34 ولایت گفتگو کردند. خوشبینی در طول 10 سال گذشته در حد اقل خود، در پایین‌ترین سطح خود در سال 2015 قرار دارد. فیصدیش دوستای ما برتان خود گفتند. 75% مردم حکومت را در مسیر غلط به حرکت می‌بینند. در سال گذشته که این چنین فکر می‌کردند 40% بود. باور مردم نسبت به امنیت. 67% مردم ناامنی را چالش در حکومت عنوان می‌کنند، در حالی که 83% مردم حمایت نیروهای امنیتی را راه حل عنوان می‌کنند. 70% مردم هم به حمایت نیروهای پلیس محلی باورمندند. بر اساس یافته‌های بنیاد آسیایی در افغانستان، حضور داعش نیز از نگرانی‌های شهروندان بوده است. این نهاد می‌گوید در سال جاری این کشور 3 گذر همزمان سیاسی، نظامی و اقتصادی را تجربه کرده است. ناامنی و بیکاری است. ایجاد شغل یکی از ضرورت‌های بسیار بارز است و همچنان ناامنی در سطح تمام کشور دو بسیار مسئله عمده برای آینده از این کشور. در تحقیقات این نهاد آمده است که افغان‌ها کمتر به نهادهای عامه اطمینان دارند. 75% مردم در سال 2014 باورمندند که حکومت کار خوب انجام داده است. این آمار در سال جاری به 58% کاهش یافته است. 73% مردم در سال گذشته نسبت به نظام دموکراتیک خوشبین بودند که این مورد تا سال جاری به 57% کاهش یافته است. اینکه شهروندان بر تصامیم حکومت‌های محلی تأثیر گذارند نیز از 56% به 44% کاهش یافته است. و 90% مردم فساد اداری را یک چالش می‌دانند. 71% بیکاری و 26% بی‌سوادی را از بزرگترین چالش عنوان کردند. گفته می شود که در این نظرسنجی باورمندی به سکتور روبه توسعه، رسانه ها و دسترسی به منابع معلوماتی نسبت به هر مورد دیگر بیشتر بوده است. تا کنون حکومت افغانستان در مورد این گزارش واکنش نشان نداده است. اما در گذشته رهبران حکومت وحدت ملی تاکید کردند که وضعیت کشور آنقدر بد نیست و جوانان باید در کشور بمانند و با آیندهشان هم خوشبین باشند. حکومت افغانستان نخستین برنامه ملی کاریابی را آغاز کرد. رئیس جمهور کشور میگوید این برنامه شهرها و روستاهای افغانستان را زیر پوشش قرار میدهد. نخستین روز این برنامه راهسازی که هزاران تن در آن مصروف کار شدند در 4700 روستای کشور آغاز شد. نصرت پرسا با جزئیات بیشتر در این مورد. دو رهبر حکومت آمدند تا مژده کاریابی دهند برای آنانی که بیکارند.
نخستین برنامه ایجاد کار برای شهروندان کشور در اینجا گشایش یافت. در نخستین روز زمینه کار برای هزاران تن در روستاهای کشور از طریق برنامه راهسازی فراهم شد. در شهرها هم هزاران تن برای پاککاری شهر از وجود کثافات استخدام خواهند شد. په اول مرحله که به څلور سره و وسو کلی او به پسرلی که تر 15,000 کلیو که به تر پوخخ لانده راشی. یعنی 4,700 قریه کار امروز شروع میشه و در تا اول بهار 15,000 قریه ما زیر پوشش خواهد آمد. یک هدف عمده پروگرام ملی اشتغال زایی در شهرها این است که تعداد زیادی از هموطنان ما برای پاککاری شهرها استخدام می شود. بخش دیگر از برنامه کاریابی حکومت از طریق ساختن بندهای آبی برق خواهد بود. وعده حکومت این است که تا 12 ماه دیگر 17 بند آبی در کشور ساخته می شود و تولید برق تا سال آینده به 2 برابر افزایش خواهد یافت. در ظرف 12 ماه آینده 17 بند آبی متوسط و بزرگ انشالله تعالی ساخته می شود که بودجه آن را تا اندازه زیاد از مدارک مختلف تشخیص کرده ایم و برای فراهم آوری متباقی بودجه جدا کار جریان دارد. مطالعات تکنیکی اولیه این بندها نیز صورت گرفته و فعلا وقت تطبیق آن فرا رسیده است. این 17 بند در 17 ولایت افغانستان اعمار می شود. رئیس جمهور افغانستان میگوید برای دراز مدت حکومت تلاش میکند زمینه‌های کاریابی برای جوانان بیکار افزایش یابد. آقای غنی دلیل افزایش بیکاری در کشور را شدت جنگ و بیرون شدن نیروهای خارجی عنوان میکند. در افغانستان بمانید و از کار کردن در کشورتان خجالت نکشید. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان با ابراز این مطلب میگوید نقش جوانان در ثبات افغانستان با اهمیت است. آقای کرزی همچنان از کشورهایی که در افغانستان حضور دارند میخواهد تا در مورد این کشور کار صادقانه کنند. علی اصغری جزئیات این گزارش را ارائه میکند. کاخ نشین پیشین اینجا با شور و هلهله دانشجویان استقبال شد. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین در مراسم بزرگداشت از روز دانشجویان گفت نبود علم، تخصص و فن یکی از علتهای عقب ماندگی کشور بوده است. زمر زمانان زی اروپا تا وای کار کوارده. حال توم کار نسته. لکه دلتا چه نسته، حال توم کار نسته. خو مر، هاگه کار چه دلتا این نکو، پو اروپا که حاضر چی بیو. رئیس جمهور پیشین از جوانان کشور خواست تا تنها در فکر کارهای دفتری و اداری نبوده و در راستای فراگیری حرفه های دیگر تلاش کنند. هیچ کشوری جوانان عزیز بدون بازوی جوانان خود جور نشد. امریکای امروز که بر قدرت جهان است به دلیل کوشش جوانان دیروزش است. آقای کرزی بار دیگر بر کشورهایی که در افغانستان حضور دارند انتقاد کرد. امریکا و ملگریه در تروریزم پنامه راگلی چی در بسر جنگیش هر هدف چلیری حقیقت جی دست زن برورسی چه افغانان پکش خوش نسی حقیقت جی دست زن برورسی چه در افغانستان ملی حاکمیت تر بشولانجی نسی حقا تا دیدش زنور برسی چی در افغانان خود ادرادیت تر بشولان جلیسی. این گفته ها در حالی مطرح می شود که روز گذشته صلاح الدین ربانی وزیر خارجه کشور در مجلس نمایندگان اعلام کرد که بر اساس اعلام کمیساری عالی سازمان ملل در سال جاری 146,000 افغان وارد اروپا شدند. خبرها را در آریانا نیوز ادامه می دهیم، اما حالا وقفه کوتاهی از آریانا. 27 دانشجوی دانشگاه ننگرهار که پرچم داعش و طالب را بلند کرده بودند بازداشت شدند. مقامات پلیس ننگرهار میگوید این افراد شب گذشته در نتیجه عملیات نیروهای امنیتی بازداشت شدند. این در حال است که بلند شدن پرچم داعش و طالبان در دانشگاه ننگرهار عصای محصلان انتقادهای جدی را در میان باشندگان کشور ایجاد کرد.
هفته پیش شماری از دانشجویان دانشگاه ننگرهار پرچم گروه داعش، طالبان و حزب اسلامی را بلند کردند و بر ضد جمهوریت شعار سر دادند. این اقدام دانشجویان انتقادهای شدید محافل سیاسی را به همراه شد. نظامیان افغان شب دوشنبه عملیات را بالای دانشگاه ننگرهار انجام دادند. سخنگوی ولایت ننگرهار میگوید 27 دانشجو را با اسناد و شواهد بازداشت کردند. ولیس پلارخوان بندی تیرش په عملیات پلان شول د ننګرهار ولایت د ګډو کورنۍ ځواکونو له لورې د دې عملیاتو په ترڅ کې لاسته راوړنه هم شوې، ګڼ شمېر کسان نیول شوي دي. دغه کسانو سره ځینې شواهد هم نیول شوي دي چې دوی د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت پر خلاف ځینې شعارونه او ځینې نورې داسې نښې نښانې چې دوی تخریبي عملو کې فعالیت کول هم نیول شوي دي. به گفته مقام ها افراد بازداشت شده از ولایت های ننګرهار، لوګر، میدان وردک، لغمان، هلمند و دیگر ولایت هند. مقام ها می افزایند برخی شواهد از دست داشتن این افراد در فعالیت های هراس افغانی نیز به دست آمده است. روز دوشنبه شورای امنیت به دستور رئیس جمهور غنی فیصله کرد تا این افراد را بازداشت کنند. فرمانده پلیس ننګرهار می گوید هر فردی که خلاف قانون عمل کند مورد پیگرد قرار خواهد گرفت. اگر افراد چی دا کار ترسره کرده دی یا کوی موږ د وزارت تحصیلات عالی و د پونتون د ننګرهار د ریاست و اداری په مرسته او د دوی سره په همغږی انشاءالله کارت مو شروع کړی ده او دې ته ادامه ورکو. رئیس دانشگاه ننګرهار این عملیات را تایید می کند و می گوید هر کسی که از دانشگاه به حیث مرکز هراس افغانی استفاده کند مورد عفو نخواهد بود. که دوی بیرغونه لزانه سره لیک دول د مخالفینو دا یو خلاف عملو چې دوی وکړ. په هر صورت زه د پوهنتون د یو نماینده په توګه او د پوهنتون د ادارې په راس کې هم زه اوس دا زه تاسو ته ویلی شم چې هغه لوایح او مقررات چې لازم دي هغه وړاندې نه هم موږ عملي کړي دي او په راتلونکي کې به یې هم عملي کوو. پیش از این نیز چند بار دانشجویان ننګرهار زیر پرچم مخالفان مسلح تظاهرات کرده بودند، اما این نخستین باری است که حکومت برای بازداشت آنان عمل می کند. حالا مردم در انتظار تطبیق عدالت بالای این دانشجویانند. اینکه چقدر نهادهای مسئول با این افراد برخورد قانونی خواهد کرد باید در انتظار زمان بود. خبرهای خارجی هم پس از وقفه کوتاه تقدیمتان می شود. با آریانا نیوز و آریانا باشید. دوباره شما را خوش آمدید میگم و اکنون توجه کنید به چند خبر کوتاه از خارج کشور. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور فدراتیو روسیه وعده داد تا جنایتکارانی را که در سقوط هواپیمای مسافربری روسیه در مصر دست داشتند در هر نقطه جهان پیدا کرده و آنها را سخت به سزای اعمالشان میرساند. آقای پوتین در جلسه ای که به منظور ارائه نتایج تحقیقات در مورد علت سقوط هواپیمای مسافربری ایرباس برگزار شد بیان کرد و افزود که این نخستین بار نیست که روسیه به جنایت وحشیانه تروریستی روبرو می شود. بلانها هیچ کس و هیچ چیز را فراموش نکردند. او گفته است کشورش حملات خود در سوریه را نیز تشدید خواهد کرد. رئیس جمهور روسیه همچنان تاکید کرد کار شناسایی را بدون توجه به مرور زمان انجام داده و جنایتکارها را در هر نقطه جهان که پنهان شوند پیدا کرده و سخت مجازات خواهند کرد. پلیس فرانسه امروز نیز در جستجوی اسلامگرایان تندرو بیش از 100 عملیات یورش را در نقاط مختلف فرانسه انجام داده است. برنار کازانو وزیر کشور فرانسه گفته است که 115,000 مامور امنیتی و پلیس در سراسر کشور بسیج شدند. عملیات جستجو برای گرفتاری عبدالسلام مظنون بلژیکی که تصور می شود تنها عمل حملات پاریس است که زنده مانده در فرانسه و بلژیک ادامه دارد. فرانسه در طول دیشب حملات هوایی خود به مقرهای گروه موسوم به دولت اسلامی یا داعش در سوریه را به تلافی حملات پاریس ادامه داد. وزارت فرانسه می گوید که 10 هواپیمای جنگنده این کشور، یک مرکز فرماندهی و یک مرکز آموزش داعش را در رقعه نابود کردند. بیننده خبرهای اقتصادی هم پس از وقفه کوتاه باشید. با رویدادهای اقتصادی هم شما را خوش آمدید میگم.
تهداب ساختمان 19 فابریکه تولیدی در کابل گذاشته شد. مسئولان اداره حمایت از سرمایه گذاری میگویند در این فابریکه ها بیش از 100 میلیون دلار سرمایه گذاری خواهد شد. آیسا میگوید با آغاز کار این 19 فابریکه تولیدات داخلی تا حد بلند خواهد رفت. پارک جمی محمدی یکی از پارک های بزرگ صنعتی در شهر کابل. اینجا شماری از مسئولان حکومتی گرد آمدند تا سنگ تهداب نوزده فابریکه تولیدی را بگذارند. اداره حمایت از سرمایه گذاری میگوید حدود 100 میلیون دلار در این فابریکه ها سرمایه گذاری خواهد شد. 5 فابریکه در بخش مواد غذایی است. شما میفهمید که سالانه بیش از 1.5 تا 2 میلیارد دلار واردات مواد غذایی داریم. انواع مختلف. اما در حالی که ما از نظر توانایی تولید در افغانستان بسیار بالقوه توانایی بلند داریم، اگر شود انشاءالله ما میتونیم که دیگر ضرورت برای واردات نباشه و در این داخل تولید شود. با این حال برخی از سرمایه گذاران در اینجا انتقادهایی از کارکردهای حکومت دارند و انتظار دارند به زودی حل گردد. به تیرو 15 کلونو که لکه ما مخکی چه ویل دیموگ دی کمره و پارکو آغا غصب شو موگو نشوی کولای چه بگو که تقریبا دس دقیق ارقام موجود وی چه 1.5 میلیارد دلار سرمایه پا دیزوی که باید جذب شوی وی د 3000 فابریکون زیات باید دلته ایجاد شوی وای خلا بعد مرغه هغه چور شو او تتروسه پوری صنعتکارانو ته ځکه په اختیار کې ور نکړل شو. به اساس آمارهای اداری حمایت از سرمایه گذاری در حال حاضر 8 پارک صنعتی در کشور وجود دارد، اما برخی کمبودی مانند برق هنوز هم یکی از چالش ها گفته می شود. اکنون توجه کنید به نرخ شماره از اسعار خارجی در برابر پول افغانی در بازارهای کابل. یک دلار آمریکایی 67 افغانی و 60 پول، 1 یورو 72 افغانی و 30 پول، 1 پوند انگلیسی 102 افغانی و 30 پول، 1 درهم امارات 18 افغانی و 40 پول، 1000 تومان ایرانی 18 افغانی و 50 پول و 1000 کلدار پاکستانی 630 افغانی. حالا هم احمد زبیر حبیب زاده در استودیو هست و رویدادهای ورزشی را تقدیم میکنه. زبیر سلام بر خودت، خوش آمدید. تشکر، سلام خدمت خودت و تمامی بیننده ها. رویدادهای ورزشی هم تا لحظات دیگر. تیم ملی کرکت زیر 19 سال افغانستان برای مسابقات سریز راهی هند شد. تیم زیر 19 سال افغانستان در یک دوره مسابقات سریز سه جانبه مقابل تیم‌های 19 سال هند و بنگلادش به صورت رفت و برگشتی رقابت خواهد کرد. پس از قهرمانی لیگ آسیای مالزیا، مسابقات سریز هند دومین مقصد جوانان کرکت افغانستان شد. در این سفر 15 بازیکن و 4 تن مربی و هیئت جوانان کرکت افغانستان را همراهی می کنند. در نشست پیش از سفر تیم جوانان کرکت، رئیس کرکت بورد افغانستان از چگونگی تشخیص سن بازیکنان زیر 19 سال سخن گفت. چلا دغه ټول دی اتل سکلونو نه لاندې دی د نونو سکلونو څخه لاندې دی ټول چک شوی دی او ډاکټرانو مونږ ته دوی ایکسری او دوی ریپورت را کړی دی. در این نشست خبری معاون سفیر هند که دیر به برنامه رسیده بود در خصوص همکاری های کشور هند برای پیشرفت رشته کرکت در افغانستان سخن گفت و آرزو کرد در بازی نهایی این رقابت ها تیم های افغانستان و هندوستان برابر هم قرار بگیرند. خوب بازی کنید، انشاءالله پیروز هم می شوید و دیگر آرزوی این است که فاینل بین شما و هندوستان باشد. تیم کرکت افغانستان از 20 الی 30 نوامبر میلادی به صورت رفت و برگشت با تیم‌های هند و بنگلادش 4 مسابقه خواهد داد. پیروزی نادال و ماری در تنیس مسترز لندن در اولین شب از مسابقات تنیس مسترز پایان فصل لندن، جوکویچ از سربستان 2-0 کینیشی کوری از ژاپن را شکست داد و راجر فدرر از سوئیس با همین نتیجه موفق به شکست توماس بردیچ از چک شد. همچنین در گروه دوم اندی ماری از اسکاتلند 2-0 دیوید فرر از اسپانیا را برد و رافائل نادال دیگر تنیسور اسپانیایی با همین نتیجه و اورنیکا از سوئیس را از پیش روی برداشت. دور گروهی رقابت‌های تنیس مسترز 7 میلیون دلاری پایان فصل امروز در لندن پایتخت انگلیس پیگیری می‌شود. در ادامه این رقابت‌ها ابتدا توماس بردیچ از چک با کینیشی کوری از ژاپن روبرو می‌شود و سپس جوکویچ برابر فدرر از سوئیس قرار می‌گیرد. وضعیت هوا را هم همکارم تقدیمتان می‌کند.
سلام و وقت بخیر بینده های عزیز، حال هم توجه کنید به پیشبینی وضعیت هوای کابل و چند شهر دیگر کشور که بازم به اساس درجه سانتیگراد پیشبینی کرده. کابل فردا نیمه آفتابی خواهد بود، بلندترین درجه حرارت 12، پایین‌ترین 3 درجه. نظر به پیشبینی کابل بازم شاید هوای معتدل خواهد بود. حال هم ولایت هرات، هرات فردا مثل کابل نیمه آفتابی است، بلندترین درجه حرارت 21، پایین‌ترین 7 درجه. نظر به پیشبینی ولایت هرات نسبت به روزهای قبل تغییرات خیلی اندک کرده. نوبت میرسه به شهر مزار شریف، فردا شهر مزار شریف هم نیمه آفتابی خواهد بود، بلندترین درجه حرارت 20، پایین‌ترین 7 درجه. نظر به پیشبینی نسبتا روز معتدل را سپری خواهد کرد. حال هم شهر جلال آباد هم نیمه آفتابی خواهد بود، بلندترین درجه حرارت 22، پایین‌ترین هم 13 درجه پیشبینی کرده. نظر به پیشبینی شهر جلال آباد نسبت به روزهای قبل هوایش معتدل تر شده. ولایت قندهار فردا آفتابی خواهد بود، بلندترین درجه حرارت 25، پایین‌ترین 8 درجه. نظر به پیشبینی قندهار نسبت به سایر ولایات هوای گرم‌تری دارد. در اخیر هم ولایت غزنی، فردا غزنی نیمه آفتابی خواهد بود، بلندترین درجه حرارت 12، پایین‌ترین 0. و نظر به پیشبینی غزنی هوای سردتر خواهد داشت. بینده های عزیز، این بود پیشگویی وضعیت آب و هوا. از توجهتان سپاس. شبتان خوش. با سپاس از نبیل حفیظی. و برای دریافت تازه ترین خبرهای افغانستان و جهان و جزئیات بیشتر همین رویدادها با صفحه اینترنتی آریانا نیوز.تک مراجعه کنید.